در برابر آمدن یک برادر از من یک سوال کردن که آیا آدم می تواند که گوید که پروردگارا مرا هلاک کن؟ الحال یک برادرمان از دوشنبه بوده است، از ما سوال کردن که راستی بار از همین حیات بیزار شدم. همین حیات برای من دیگر هیچ لذتی ندارد. وقتی میبینم اینقدر فحش فاحشگی، اینقدر رسوایی، باور کن گفت همین دنیا برای من تنگ است. نمیخواهم که در همین حیات باشم. شاید که از حساب اینها من هم در یگان گناه مبتلا شوم. گفته با این مقصد میخواهد که دعا کند که خداوند جان او را قبض کند. حبیب خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک میگوید ای برادر عزیز گوش انداز: لا یتمنین احدکم الموت لضر. شما هیچگاه، حبیب خدا گفتن، آرزو و تمنای مرگ نکنید. لضرین، اگر چنده که ضررهای خیلی زیاد بالای تو آمد، شاید که تو دولت خیلی با قوت داشتی، امروز تو گدا شدی، این ضرر است. شاید تو صاحب فرزندای زیاد بودی، صاحب زنی خوب بودی، اونا از دست تو برآمد رفت، اینم ضرر است. شاید که پدر و مادر تو از حیات گذشت، شاید بهترین فرزند تو خداوند جانش قبض کرد، همه اینا ضرر هستند. حبیب خدا میگوید، یا اینکه این برادری که امروز میگوید در این خیل جامعه برای من حیات بردن خیلی مشکل است، اینم گویم یک ضرر برای اون برادر است. حبیب خدا میگوید لا یتمنین احدکم الموت لضر. شما حقوق ندارین ای بندگان خدا که مرگ آرزو کنید، حقوق ندارین. برای شما پروردگار چون این شرایط نداده است که تو گویی ای پروردگار جان مرا قبض کن، من از این حیات بیزار شدم، خدایا جان ما بگیر، این تو حق نداری. زیرا که حیات این خودش به نهایت نعمت کلان است. این حیات بسیار نعمت قیمت است. گفتی حضرت صوفی علیار خدا رحمت و مغفرتشان کند، نفسهای تو هر یک در نایافت. هر یک نفسی که الحال تو میکشی، هر نفسی که داخل میدراری، اینا به منزله در هستند. میگه در میدانی همون بریلیانتی که میگویند که یک شاید یک نگینش یک دولت اگر بسنده باشد، یا گویم که از او در قیمتی پستر هم که داشته باشد، هر یک نفسی تو میگوید از بریلیان دیده قیمتتر است. هر یک نفس. امروز ما با قدر نفس نمیرسیم، آزاد برآورده و درآورده استیم، در کدام راه صرف می شود پروا نداریم. حضرت میگوید با دقت باشید، همین نفس‌هایی که تو برآورده ایستاده بسیار قیمتند. نفس‌های تو هر یک در نایافت، برایت گر به فکر و ذکر وحاق. کدام وقت قیمت است؟ کدام وقت بریلیانت از بریلیانت دیده قیمت‌تر است نفسی تو؟ زمانی که اگر همه وقت این نفس‌های تو وقتی می براید با چی می براید؟ سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر. وقتی با این نفس‌های تو که می براید، حضرت گفتن این نفس‌های تو بسیار قیمت هستند. نفس‌های تو هر یک در نایافت، برایت گر به فکر و ذکر وحاب. چرا قدری دری جولان ندانی، به باد غفلت این درها فشانی. چرا به قدر این درها نمیرسی؟ چرا به قدر این نفس حیات نمیرسی که این تو بیهوده در راه غفلت صرفش میکنی؟ از این خاطر حیات بسیار چیزی قیمت است. ما حق نداریم که دعا کنیم خدایا جان مرا قبض کن. لیکن در دوام حبیب خدا چی گفتند؟ فَإِنْ كَانَ لَابُدَّ فَاعِلًا. اگر بسیار ضرور شد، مثل این برادری که الحال از من سوال کرد، بسیار ضرور شد که تو دعا کنی که پروردگار جان من قبض کن، تو با این طریق دعا کن. چی دعا کن؟ اللهم احیینی، اللهم احیینی ما كانت الحیات خیرا لی.
و توفنی اذا كانت الوفات خیرا لی. حبیب خدا چی گفتن؟ گفتن دعا کن که پروردگارا اگر همین حیات من برای من خیر نباشد، خدایا مرا زنده نگه ندار. یا پروردگارا مرا زنده نگه بدار هر وقتایی که اگر همین حیات برای من حیاتی خوب باشد، اگر همین حیات برای من حیاتی خوب باشد، عاقبت خوب داشته باشد، حاصل خوب دهد، خدایا مرا در همین دنیا زنده نگه دار. و توفنی، خدایا مرا بمیران، اذا كانت الوفات خیرا لی، هر وقتایی که وفاتم برای من خوب باشد، خدایا مرا بمیران. انا این گونه اگر تو دعا کنی، این دعا را حبیب خدا تعلیم کردن، این درست است. حیات بسیار چیزی قیمت است. همین سبب حیات است که ما و شما آمده جمعه میخوانیم.